من هر وقت میرم کافه آیس موکا سفارش میدم. از این به بعدم هر وقت برم سوپرمارکت شیر موکا میخرم. یه نوشیدنی خیلی باحاله که رامک تازه تولید کرده که امروز اینجا میخوایم با هم دیگه تستش کنیم. موکا در واقع ترکیبی از شیر، قهوه و کمی شکلاته که من خودم به شخصه خیلی دوستش دارم. راستی این محصول به مدت محدود تولید میشه. اول همش بزنم. وای به به. چقدر باحاله. طعمش خیلی خوبه. غلظت عالی، شیرینی متعادل و شکلات ملایمی که خیلی باحال ترش کرده. یعنی شما اگه با شیر قهوه حال نمی‌کنی و طعمش برات کلاسیک و تلخه، این نوشیدنی رو قطعا میپسندی. اگه برای شروع روزت از این شیر موکا استفاده کنی، طعمش تا آخر شب یادت میمونه. حالا صبر کنید، میخوام با یخ امتحانش کنم. این از یخ، این از شیر موکا. اصلا زنده میشی بعد از خوردنش. یه جرعه ازش میتونه حالتو عوض کنه. حتما امتحانش کنید.